قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. بگو آیا کسانی که می‌دانند و کسانی که نمی‌دانند برابرند؟ همانا تنها خردمندان پند می‌پذیرند. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، ثم اعلموا أن الله سبحانه وتعالى يقول في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. با حمد و سپاس پروردگار و صلوات و سلام بر رسول الله صلی الله علیه و سلم، خوشحالم که خداوند چون این توفیقی رو و فرصتی رو در اختیار بنده نهادن که بعد از افتتاحیه مسجد جامع شما برای اولین بار بتونم در یک چنین فرصت بسیار مبارک روز جمعه در خدمت شما باشم. یا داره هم تشکر و تقدیر بشه از عزیزانی که پیگیرن که به هر نحو از مشایخ دعوت به عمل بیارن تا هم دیداری حاصل بشود و هم مسائل و مطالبی که نیاز هست از روی منبر ایراد بشود و مطرح بشه. چون منبر جمعه و خطبه جمعه قطعاً و مسلماً حکمت هایی دارد که پروردگارمون و الله جل شأنه که حکیم است، اگر نماز جمعه و خطبه جمعه فرض و واجب کرده بر ما، شکی در این نیست که منفعت هایی دارد. از اونجایی که ما انسان ها هر کی باشیم، در هر مقام و منزلت و جایگاهی باشیم، قطعاً طبیعتمون این گونه هست. یعنی ما به گونه‌ای آفریده شده ایم، خلقت شده ایم که دچار فراموشی، دچار غفلت، دچار اینکه گرد و غباری بر ذهنمون و دلمون بنشیند و مسئولیت هایی که بر دوشمون نهاده شده یا فراموش بکنیم یا اینکه احساسمون در قبال اونها کمرنگ بشود. این طبیعی است، آدم زود فراموش میکند. همونطوری که ما در مسائل و زندگی دنیوی هم خیلی وقتا یه چیزایی تو ذهنمون هست، از ما خواسته میشه، بعد میریم بیرون از خونه بر میگردیم میبینید که یادت رفته. نیاز به چیه؟ نیاز به تذکر، نیاز به یادآوری، گوش زد، اینه که به ما بگن، بشنویم. پس خطبه جمعه هدف اصلیش همینه که مؤمنین رو بیدار بکند. وقتی ما هفته یک بار در روز جمعه از روی منبر به ما گوش زد بکنن، یادآوری بکنن، نصیحت بکنن، قطعاً مسائل تو ذهنمون میمونه و اون فراموشی و غفلتی که ممکنه بهش دوچار بشیم یا خیلی ضعیف میشود یا اینکه ممکنه ما رهایی پیدا بکنیم. پس اینه که قطعاً عزیزان
دقت داشته باشید، از این منبر استفاده بکنید. هم زود بیایم مسجد قبل از اینکه خطبه شروع بشه و هم سعی بکنیم که منبرمون پربار باشه تا انشالله اون چند لحظه ای که حضور رو پیدا میکنیم استفاده بکنیم، بعدم در طول هفته بریم به کار و زندگی و دنیایمون مشغول بشیم تا فراموشکاری بهمون دست نده. و الا اگر دقت بکنیم اکثریت گناهکاران و اکثریت گناهکاران از روی جهل و نادانی نیست. هر کس به خودش نگاه بکنه، کاری به دیگران هم نداشته باشه. ما چقدر ممکنه اشتباه بکنیم، گناه بکنیم، نافرمانی خدا رو بکنیم، واجبات و مسئولیت ها رو درست انجام ندیم، اون چه خداوند از ما خواسته ترک بکنیم، بر ما حرام کرده، ممکنه انجام بدیم، ولی بخش عظیمی از نافرمانی های ما به کجا برمیگرده؟ آیا نمیدونیم؟ میدونیم که گناهه، اما چرا انجام میدیم؟ سست شدن اراده، ضعیف شدن ایمان و تقوا، دچار غفلت شدن که یک آفت و بیماری است. و الا وقتی دروغ میگیم به عنوان مثال، آیا نمیدونیم دروغ گناهه؟ میدونیم. وقتی غیبت میکنیم، اگر تهمتی بزنیم، اگر ظن و گمان بد ببریم، اگر بغض و کینه داشته باشیم، اگر کلاه سر مردم بگذاریم، همه اینا میدونیم که گناهه. چرا انجام میدیم؟ اگر بد و بیراه به یه مسلمون بگیم، اگر فحش بدیم، اگر با همسایه بدی بکنیم، نمیدونیم گناهه؟ میدونیم. چرا با وجود این که میدانیم گناه هست اما انجام میدیم؟ مگر نمیدونیم بدرفتاری با پدر و مادر گناهه؟ مگر نمیدونیم قهر شدن با خویشاوندان و غیظ گرفتن از خویشاوندان و یک مسلمون کار حرامیه اما انجام میدیم؟ مگر نمیدونیم که مؤمن بایستی نماز بخونه، اونی که یه وقتی نماز نمیخونه، اونی که اون وقتی نماز رو بد میخونه، اونی که ترک نماز جماعت میکنه، میدونه که کارش درست نیست تا برسه به همه کارها. اونی که دنبال مواد مخدر است، اونی که دنبال مشروبه، اونی که دنبال ناموس مردمه، همه اینها گناهایی است که فراوان در شهرها و جوامع و روستاهای ما مسلمانان صورت میگیرد. مسلمانانی که این گناه ها رو انجام میدن میدونن که گناهه ولی باز هم انجام میدهن. علتش چیه؟ اگر میدونن چرا انجام میدن؟ علتش اینه که ما فراموش کردیم، دچار غفلت شدیم. اما چه فراموش کردی؟ چه چیزی انسان فراموش میکند که مرتکب گناه میشود؟ خدا رو فراموش میکند و قیامت. وقتی انسان خدا و قیامت رو از یاد برد، شما نگاه کنید، من یه مثال میزنم. وقتی کسی فوت میکند، میمیرد، شما میرید نماز میخونید، میرید تشییع جنازه میکنید سر قبرستان، میت رو وارد قبر میکنن، اونجا سر قبر وایستادید، میبینید که چگونه مرده رو سرازیر قبر میکنن، در لحد میگذارن. اون شرایط و زمان خودتون تصور میکنید چه حالتی دارید؟ چه حالتی دارید؟ آیا اونجا در اون لحظه گناه به فکرتونم میاد؟ در اون لحظه گناه به فکرت میاد؟ نمیاد. چرا؟ چون در اون لحظه دیگه بیدار شدید، متوجه شدید. متوجه چی؟ که من خدایی دارم و اون خدا بر من ناظر است، شاهد است، میبیند، میداند. اون چه تو دلمه، تو ذهنمه، به زبان بگم نگم، خدا میداند، خدا مینویسد. و روز قیامتی است که در اون روز خوبی ها و بدی ها اگر ذره ریز و کوچکی باشه، خداوند حاضر و آماده می آورد. در برابر خوبی ها پاداش می دهد و در برابر بدی ها عقوبت و عذاب می دهد اگر بنده مؤمن مستحق و سزاوار مغفرت و آمرزش نباشه. پس چه بکنیم؟
علاج و درمانش چی هست؟ این مهمترین نکته هست که من نمیخوام خطبه طولانی باشه، اما علاج و درمان این بیماری و این درد که در همه ماها ممکنه پیش بیاد، سستی در طاعت و بندگی، گناه ها، لغزش ها که در نتیجه اون بیماری خطرناک غفلت و فراموشی است، چگونه علاج بکنیم؟ مگر بیماری علاج نداره؟ اگر درد و بیماری علاج نشه آدم رو میکشد. اگر غفلت و ضعف ایمان در ما علاج و درمان نشود، مؤمن رو از پا در میآورد، وی رو هلاک میکند. اما کدوم هلاکت؟ شما یه وقتی دیدید، ممکنه مثلا کسی رو ببینید و یا یه وقتی بشنوید که مثلا فلان کس یه انسانیست، شب و روز میگذرد، ماه و سال میگذرد، ایام بسیار مبارکی مثل شب و روز جمعه، مثل ماه مبارک رمضان و دیگر لحظات پربرکت میگذرد، اما او غرق است در گناه. نه نماز میخونه، نه نماز جمعه و نه نماز 5 وقت، دنبال هر گناه و آلودگی است. اگر بتونه لب به مشروب بیزند، دنبال فحشا و زناست، دزدی، کلاهبرداری، ظلم به این، جنایت در حق اون که دیگران میترسن، دیگران ترس دارن که چگونه این بنده خدا اگه فردا مرد در قبر تنگ و تاریک چه بر سرش میاد، در روز محشر چه حال و هوایی خواهد داشت. اما او کمترین احساس خطر نمی کند. چرا؟ چون مرده. عجب، زنده هست اما قلبش مرده، دلش مرده است، قلبش خالی از ایمان، از ترس خدا، از احساس به روز قیامت، از این که بهشت و جهنمی است، از این که قبر تنگ و تاریکی است. کاملا پاک شده. این انسان مرده. چرا؟ چون از همون ابتدا دنبال علاج و درمان و دارو نبوده. ما هم مواظب باشیم. اگر هی گناه پشت سر گناه ادامه بدیم به گناه ها، گناه می آورد. گناه ها وقتی زیاد شد قلب سیاه می شود. وقتی قلب سیاه شد، سنگ شد، اگر شب و روز بر او باران پند و اندرز و نصیحت ببارد، قلب او، پیغمبر فرمودن علیه السلام، به مانند کوزه ای وارونه شده. شما در روز بارانی که با شدت باران از آسمان میبارد، ظرفی رو بیارید، پارچی رو، لیوانی رو بیارید، اما وارونه قرار بدهید، یک قطره بارون با اون شدتش در اون ظرف وارونه میچکد، وارونه شده. دل وارونه میشود. وقتی هی انسان گناه کرد، توبه نکرد، به خود نیومد، امروز و فردا کرد، پیر میشود با گناه. 40، 50، 60 سال از عمرش میگذرد و بیدار نمیشود. دلش به خود نمیاد، با کوله‌باری از گناه‌های گوناگون میمیرد و محشور میشود و جهنمی میگردد. پس علاجش چی هست؟ دوباره این سوال. علاج و درمانش میدونید چیه؟ یکی همین منبر جمعه هست. این منبر جمعه یکی از داروها و درمانها و علاجهای اون بیماری غفلت هست که روی منبر اونی که خطبه میخونه، ولو خطبه کوتاه، اما با یک حدیثی یا با یک آیه‌ای یا با یک جمله‌ای مؤمنین نمازگزاری که حضور تو مسجد دارن متوجه بکند. به چی؟ به قیامت، به روز جزا، به روز کیفر، به یوم الدین. از جهنم بگوید، از بهشت بگوید، از پل صراط، از نامه اعمال، از ترازوی عدل الهی، از حساب و کتاب، از اون حدیثی که پیغمبر فرمودن علیه السلام: ما منکم من احد الا سیکلمه ربه لیس بینه و بینه ترجمان فینظر ایمن منه فلا یرى الا ما قدم و ینظر اشأم منه فلا یرى الا ما قدم و ینظر بین یدیه فلا یرى الا النار تلقاء وجهه فاتقوا النار ولو بشق تمره فمن لم یجد فبکلمة طیبه. در روز قیامت هیچ احدی نیست مگر اینکه الله جل شأنه با او سخن میگوید، با او حرف میزند.
حساب و کتاب است، سوال و جواب است. الله جل شأنه سوال می کند، ما رو در روی الله جل شأنه می ایستیم. اون خدایی که هر عملی که در دنیا انجام داده این بر او پنهان نبوده است، دیده، شنیده، فهمیده. اعمالمون کف دستمون میگذارد، ترازوها رو نصب کرده، اعمالمون در ترازوی اعمال میگذارد، از ما سوال میکند بدون اینکه نیاز به مترجم داشته باشیم. خدا خودش خالق است، زبانمون میدونه، ما هم حرف خدا و زبان خدا میفهمیم بدون ترجمه و مترجم. خدا با ما سخن میگوید. انسان در یک چنین لحظه‌ای در روز محشر که از دنیا دیگه دستش جدا شده، که خلایق از انس و جن و حتی فرشتگان صف کشیده‌اند در پیشگاه الله، انسان در یک چنین لحظه‌ای به دست راستش نگاه میکند، میبیند اون چه که از قبل تو دنیا انجام داده، همه خوبی ها که فکرش هم نمی کردید، ریز و درشت خداوند حاضر و آماده قرار داده در طرف راست. به طرف چپ نگاه میکند، تمام گناه ها، تمام لغزش ها ریز و درشت خداوند حاضر و آماده آورده. سرش رو بالا می آورد، انسان رو در روی خودش جهنم می بیند، حاضر و آماده. و جیء یومئذ بجهنم یومئذ یتذکر الانسان و انا له الذکر یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی. در روز جهنم، در روز قیامت جهنم رو می آورن. در اون روزی که جهنم می آورن انسان بیادش میاد. چه بیادش میاد؟ دنیایی که میدان عمل بود، دنیایی که انسان میتونست خودش رو از این جهنم نجات بده. یادش میاد گناه ها، معصیت ها و یا اعمال صالحه. بلخص اونی که گناه کرده، ترک اعمال صالح کرده، حسرت میخورد ای کاش من برای چنین روزی، برای امروز که وارد جهنم نشم و نجات پیدا بکنم برای خودم کاری میکردم، اعمال صالحه رو میفرستادم، با نماز، با روزه، با تقوی، توبه، با صدقه، با دلی پاک در پیشگاه الله جل شأنه محشور و حاضر و آماده می شدم. و انا له الذکر. اما این یادآوری و به خود اومدن چه سودی به او دارد؟ اما الان که ما زنده ایم، الان که نشسته ایم، همه ماها هر قد گناه کرده ایم، هر قد گناه بکنیم تا زنده ایم، اگر پشیمون بشیم، اگر حسرت بخوریم، اگر توبه بکنیم به نفعمونه، بهمون سود میدهد. اما در روز قیامت یا در اون لحظه ای که ملک الموت و عزرائیل بالا سرمون میاد، دستمون از دنیا قطع و بریده می شود، هر قد حسرت بخوریم، پشیمون بشویم، خدا بزنیم ای خدایا من شرمنده ام، من پشیمونم، من میترسم، من دیگه گناه نمی کنم. اما هیهات که دیگه زمان پشیمونی گذشته است و سودی ندارد. پس الان بی خود بیاییم، الان زنده ایم. خداوند هر لحظه تا ما زنده ایم در انتظار توبه های ماست، استغفارهای ما، به خود اومدن، دست از گناه برداشتن و الله و خدا زدن است. چرا عاقل کند کاری که بازارت پشیمانی؟ چرا کاری بکنیم که پشیمون بشیم؟ سرش رو بالا می آورد، جهنم رو می بیند، جهنمی که هیچ انسانی نیست و این منکم الا واردها، هیچ احد نیست، هر کسی بایستی وارد بشود. اما به چه صورت؟ مؤمنین فقط میگذرن از روی جهنم. پل صراط شنیدید که روی جهنمه. مؤمنین متقی به اندازه عمل خودشون، کسانی مثل یه چشم هم زدن. شما چشم هم بزنید چقدر سریعه، خلاص گذشت از روی جهنم. کسانی مثل برخی که در آسمان میزند، کسانی مثل اسب تیزرو، کسانی دوان، کسانی آهسته، کسانی با 4 دست و پا خودشون رو گرفتن دارن میرن، و کسانی هم هستن که به طرف چپ و راست پل صراط سرازیر جهنم میشن. هر کس بر حسب اعمال خودش. اونی که در برابر انجام اعمال صالحه از دیگران پیشی گرفته تو دنیا، اونی که زود مسجد میاد قطعا در پل صراط زودتر میگذره. اونی که روزی 5 بار به سوی خانه خدا گام برداشته، اونی که در انجام اعمال صالحه درنگ نکرده، امروز و فردا نکرده، اونی که در ترک گناه نگفته هنوز جوونم، هنوز وقت دارم، نخیر گناه، توبه کرده، استغفار کرده، اینا سریع میگذرن.
فاتقوا النار فرمودن در دنباله حدیث ولو به شق تمره. چقدر آدم پشیمون میشه. فاتقوا النار، از آتش جهنم پرهیز بکنید، دوری بجویید، خودتون رو رهایی بدید. با چی؟ با صدقه کردن، حتی اگر شده با نصف دانه خرما. نگو صدقه این کمه، این 100 تومن من، 200 تومن من، 500 تومن من، 1000 تومن من چه دردی رو دوا می کند؟ دردی دوا می کند که فکرش نمی کنید. ولو به شق تمره، اگر با نصف دانه خرما شده که صدقه بکنید. ممکنه یه آدم فقیری باشه بگه من مثلا یه نیم کیلو خرما به یه فقیر دیگه بدم، آیا واقعا ثواب داره؟ بله، تو رو نجات میده. چقدر ما صدقه میکنیم و چقدر تو زندگی ما اسراف است. این یک نشانه از نشانه های غفلته برای دنیامون. چقدر اسراف، چقدر زرق و برق. اما نوبت صدقه که رسید، نخیر، 1001 بهانه. ما نداریم، گرونی هست، مشکلات، دلتنگیه، مسائل فراوان ردیف میکنیم تا جایی که ممکنه طرف زکات واجبش هم نده. نوبت دنیا که رسید، نخیر، به هر نحوی هست، هر چی تو ذهنمون دلمون خوب اومد، زیبا اومد، میخریم به هر نحوی، با قرض کردن، با منت بر خود گذاشتن. فرمودن اگر کسی ندارد، هیچی ندارد که صدقه بکند، با کلمه طیبه. کلمه طیبه چیه؟ سخن و کلمه پاک. کلمات طیبه خیلی زیادن. حالا من به عنوان مثال بهتون میگم تا بدونیم که چقدر ما غافلیم. اگر غافل نبودیم در 24 ساعتمون از خودمون سوال بکنیم، ما چند مرتبه در زندگی 24 ساعته آیاتی از کلام الله مجید میخونیم؟ کلمات طیبه هست دیگه. چند مرتبه ما سوره اخلاص رو میخونیم؟ قل هو الله احد 3 مرتبه به اندازه یه ختم قرآن ثواب داره، ما در 24 ساعت میخونیم. حتی در مواردی که گفته شده، ما مثلا بعد از هر نماز 5 وقت جزو اوراد و اذکار نماز 1 بار قل هو الله و 1 بار قل اعوذ برب الفلق و قل اعوذ برب الناس بعد از هر 5 نماز فرض. شب که میخوایم بخوابیم، پیغمبر علیه السلام قبل از خوابیدن 3 مرتبه هر بار سوره اخلاص قل هو الله احد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس میخوندن، فوت میکردن در 2 تا کف دستشون، از سر تا پا میکشیدن. 1 بار، 2 بار، 3 بار. همچنین جزو اوراد اذکار صبحگاه هست، قبل از طلوع خورشید و قبل از غروب خورشید 3 مرتبه میخوندن. حالا بیشتر از این ما چقدر میخونیم؟ بعد سبحان الله و الحمد لله و لا اله الا الله و الله اکبر. این 4 تا کلمه ما در 24 ساعت چند مرتبه میگیم؟ شاید 1 بارم نگیم. آیا این نشانه غفلت یا نه؟ پیغمبر فرمودن علیه السلام این 4 تا کلمه اولا باقیات و صالحات است. این 4 تا کلمه نهالی است که در بهشت برای ما سرسبز می کند. درختان و باغ و بستانها با گفتن این کلمات سرسبز و بارور می شوند. نام گوینده خودشون دور عرش خدا می گویند. در شبان روز چند بار میگیم؟ چند بار استغفار، چند بار صلوات و درود بر پیغمبر علیه السلام. به همین صورت امر به معروف، نهی از منکر، نصیحت. اما آخرین مرز مسلمونی، من نمیخوام وقتتون دیگه بگیرم، آخرین مرز مسلمونی ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنه میگه که پیغمبر فرمودن علیه السلام بر هر مسلمان صدقه لازم است، صدقه بکنه هر مسلمونی. میگه گفتم به پیغمبر علیه السلام اگر نتونه صدقه بکنه، نداشته باشه، هیچی نداره صدقه بکنه، فرمودن بره کار بکنه، هم به نفع خودشه هم یه مقدار صدقه میکنه. گفتم اگر نتونه کار بکنه، فرمودن بره کسی که ضعیفه، ناتوانه، مثلا پیره. شما دست پیری رو میگیرید، عصای نابینا رو میگیرید، به یه جایی میرسونید. یه کیسه یه چیزی دست مثلا آدم پیر عاجزیه، میگیرید تا دم خونش میرسونید. کمک های گوناگون به آدم های ضعیف، مظلوم، درمانده بکن. اگر پول ندارید با جسمت که میتونید. گفتم اگر همینم نتونه، گفت که امر به معروف بکنه، کلمات خیر بگه، نصیحت بکنه. گفتم اگر این کار رو نکنه، بازم راهی هست؟ فرمودن
شر خودش رو، آزار و اذیت خودش رو از دیگران بگیره، آزار به کسی نرسونه، همینم صدقه هست. این دیگه کمترینش. اما این که نه صدقه بکنیم، نه به دیگران کمک بکنیم، نه به درد دیگران بخوریم، نه کار بکنیم که صدقه ای بکنیم، نه هم امر به معروف، نه کلمات خیری بگیم و شرمون هم از دیگران کم نکنیم، این دیگه انسان ذره از ایمان براش نمونده. پس بدیمون از همسایه، از مسلمون، از حیوانات، حتی از حیوانات بند بکنیم، برامون صدقه است. امیدوارم که خداوند بهمون توفیق بده که دنبال علاج و درمان باشیم، با پند و اندرز و نصیحت، با رفتن به سر قبرستان. یکی از راهاش من فقط گذرا اشاره بکنم، بریم برای علاج و درمان ضعف ایمانمون، برای که توبه بکنیم، یاد مرگ، یاد قبر، تشییع جنازه بکنیم، بریم ببینیم چگونه مرده رو سرازیر میکنن که پیغمبر فرمودن علیه السلام زمانی که از رونده مرده رو سرازیر قبر میکنن، لحظه ورود مرده به قبر است، چنان جیغ میکشد که اگر شما انسانها صدای جیغ رو میشنیدید گاهی مرده هاتون رو دفن نمیکردید. و من میتونستم از خدا بخوام که خداوند به شما نشون بده که تو این قبرها چه میگذرد و بشنوید اون چه آه و ناله هایی که تو این قبر هاست. اگر این کارو میکردم شما به قبرستان نزدیک نمیشدید. و فرمودن من خیلی منظره ها و صحنه ها رو دیدم در عالم برزخ و در اون عالم، بهشت، جهنم، قبر، همه به من نشون داده شد به پیغمبر علیه السلام، ولی از همه وحشتناکتر قبر بود. خودمون آماده بکنیم، لحظه جان دادن است، لحظه دفن شدن است. قبر تنگ است، تاریک است، منکر و نکیر میان، سوال و جواب است، عذاب و نعیمی دارد قبر و روز قیامت است. خودمون آماده بکنیم، بعد از اون سعی بکنیم پند و اندرز و نصیحت بشنویم که انشالله خداوند دلهای ما رو علاج و درمان میکند. انشالله عزیزان دقت بکنن، زود مسجد بیایم برای نماز 5 وقت، برای نماز جمعه. الحمدلله جمعیت شما جمعیت خوبیه نسبت به روستاتون. این دلیل بر اینه که همه تون الحمدلله اهل نمازید. ولی خواهش اینه که انشالله شما خودتون رو قبل از اینکه امام روی منبر بره خودتون رو به مسجد برسونید. بسیار ثواب داره، خیلی ثواب داره. من دلم نمیاد که حالا بهتون نگم، پیغمبر فرمودن علیه السلام کسی که زود غسل خودش بزنه، با وضو مسواکم بزنه، زود بیاد مسجد قبل از اینکه خطبه شروع بیاد در روز جمعه، میدونید چقدر ثواب داره براش؟ هر قدمی که برداشته به اندازه ثواب 1 سال روزه و نماز براش نوشته میشه. 1 سال در برابر هر قدمت. اگر 100 قدم بوده ثواب عبادت 100 سال در 1 روز جمعه. از دست ندید عزیزان. الحمدلله بچه هاتون، کودکانتون، نوجواناتون با خودتون آوردید یا بعد از شما اومدن. این نشانه خوبیه، نشانه‌ای که پدران و مادران بیدارن، آگاهن. انشالله نسبت به فرزندان خودتون هم حریص باشید، نسبت به نمازشون، نسبت به ادب و اخلاقشون و نسبت به درسشون و علم و دانش و آگاهیشون. بچه هاتون رو عالم و دانشمند علوم دینی و علوم تجربی و دنیوی بار بیاورید که خودکفا باشید. معلمینتون، مدیرانتون، اونایی که به هر نحوهشون نیاز دارید، خودتون و جزیره نیاز داره، از همین بچه‌های شما باشن. سری بزنید به مدارس، در تماس باشید با مدیر، با معلم. بچه من درس او، اخلاق او، مشق او به چه صورته، بها بدید بهشون تا بچه‌های شما بها بدن به درس و مشقشون. بازم انشالله اگر در آینده خداوند توفیق داد که در خدمتتون باشم، بازم مسائل و مطالبی هست. من نمیخوام بیش از این وقتتون رو بگیرم. از این که بیش از اندازه وقتتون رو گرفتم معذرت میخوام و همه شما رو به خدای منان میسپارم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. بگو آیا کسانی که میدانند و کسانی که نمیدانند برابرند؟ همانا تنها خردمندان پند میپذیرند.